به جلسه کار با تریدینگ ویو از دوره MGS خوش اومدی. تو این جلسه میخوایم با هم دیگه یه حساب کاربری توی تریدینگ ویو باز کنیم و بعد دونه دونه ابزارهایی که برامون کاربردی هست رو راجبش صحبت کنیم و نحوه استفاده ازش رو ببینیم. وارد براوزرمون میشیم، مرورگرمون میشیم، تریدینگ ویو رو سرچ میکنیم. این صفحه برای شما باز میشه و چون حساب کاربری نداریم باید از طریق این علامت آدمک روش بزنیم، ساین این رو انتخاب کنیم و به خاطر اینکه میخوایم تازه اکانت رو باز کنیم از این پایین گزینه ساین اپ رو علامت بزنیم. میریم روی ایمیل، یه ایمیل بهش میدیم. و یه پسورد. این دکمه I'm not a robot یا من ربات نیستم رو میزنیم. Create account رو میزنیم. خب اینجا باید بزنیم که در واقع اون ایمیلی که برامون میاد رو توی ایمیل برای احراز کردنش و تایید کردن اکانتمون یه ایمیل برامون ارسال میشه به همون ایمیلی که واردش کردیم. وارد ایمیل که شدیم اکتیو اکانت رو میزنیم و ازمون میپرسه که الان این ایمیلی که میخواید، این یوزرنیمی که داره بهتون معرفی میکنه مورد قبولتون هست یا نه. تیک I have read and agreed with the terms of use and privacy policy رو باید بزنید و بعد next رو میزنید و تمام، اکانت شما درست میشه. حالا میتونید برید توی اکانتتون و ساین این کنید. یوزرنیمتون یا ایمیلتون رو وارد میکنید. پسورد رو مجددا بهش میدید. میتونید گزینه ریممبر می رو هم بزنید که از این بعد فعال باشه، کلا هر دفعه براتون بیاره. این فضایی هست که شما دارید و میتونید که وارد صفحات مختلفش بشید. برای اینکه بریم چارت رو ببینیم، صفحه نمودارمون رو ببینیم، جایی که میتونیم تحلیل رو انجام بدیم ببینیم، نیاز هست که از این بالا قسمت پروداکتس سوپر چارتس رو بزنیم. فضای تحلیلی که تریدینگ ویو در اختیار ما قرار میده همچین صفحه‌ای هست. از بالا چیزی که ما داریم این قسمت، این جایی که ام نوشته اکانت ما هست و ما میتونیم تغییراتی که میخوایم رو روی اکانتمون اینجا وارد کنیم. مثلا میتونیم بذاریمش روی دارک مود یا صفحمون رو تیره کنیم. میتونیم زبانش رو تغییر بدیم و چیزایی که مورد نیازمون هست همین دوتاست. کار دیگه‌ای با موارد دیگه‌اش کاری نداریم. این قسمت بالا سیمبل سرچ، اینجا میتونید هر جفت ارزی رو که میخواید، هر چیزی رو که میخواید تحلیل کنید، نمودارش رو سرچ کنید. کافیه که روش یک کلیک بکنید، اسم ارزی یا جفت ارزی که میخواید رو وارد کنید. این رو باید بدونید که اگر دارید توی فضای فارکس کار میکنید اصلا مهم نیست چه بروکری رو جلوش نوشته، اما اگر دارید توی فضای کریپتو کار میکنید و میخواید توی بازار کریپتو کار کنید، حتما باید اون صرافی یا اون در واقع صرافی رو انتخاب بکنید که میخواید توش معاملاتتون رو باز کنید و نمودار خود صرافی رو باز کنید. خب این نمودار صرافی بینگیکس هست که ما کار میکنیم برای بیت کوین. یا بخوایم طلا رو سرچ کنیم، هر کدوم از اون بروکرها رو که بزنیم هیچ تفاوتی نداره. این گزینه‌ای که این کنار می‌بینید برای مقایسه این ارزی که نمودارش رو دارید با هر نمودار دیگه‌ای که می‌خواید هست. میتونید هر کدوم رو که خواستید، مثلا با شاخص دلار میتونید که بررسیش بکنید و بعد می‌بینید که یه نمودار براتون این زیر ایجاد میکنه. هر موقع که خواستید هم میتونید با برداشتن تیک کنارش این رو حذف کنید.
گزینه بعدی تایم فریم ما هست، بازه زمانی که میخوایم نمودار ما رو نشون بده. میتونیم تایم فریممون رو روزانه، توی تایم فریم های ساعتی یا دقیقه‌ای و بالاتر از روزانه هم در نظر بگیریم. با توجه به اینکه اکانتمون اکانت رایگان هست، نمیتونیم زیر 1 دقیقه رو براش بررسی بکنیم، ولی میتونیم که هر کدوم از این تایم فریم ها رو که خواستیم مشخص بکنیم. یه علامت ستاره جلوی هر کدوم از این تایم فریم ها هست که با فعال کردن علامت ستاره ما عملاً اون تایم فریم هایی که مد نظرمون هست و میخوایم باهاش کار بکنیم رو میتونیم که این کنار داشته باشیم که دیگه نیاز نباشه هر بار این فلش رو به پایین رو بزنیم، اون تایم فریم رو انتخاب بکنیم. صرفاً از همینجا میتونیم روی تایم فریممون کلیک بکنیم. گزینه بعدی نحوه نمایش نمودارمون هست. ما بیشترین چیزی که باهاش کار داریم همین گزینه کندلستیک هست، اما به صورت ستونی، به صورت خطی، هیکناشی که توی بعضی از استراتژی ها هست هم اینجا وجود داره. تمام این گزینه هایی که میبینید رو میتونید ازش استفاده کنید، ولی بیشترین چیز و مهمترین چیز اینه که ما نمودارهامون رو به حالت کندلستیک یا شمعی نگه داریم. گزینه بعدی ایندیکیتورز هست. اینجا تمام اندیکاتورها و اسیلاتورهایی که تریدینگ ویو در اختیارمون قرار داده رو میتونیم که سرچ بکنیم. کافیه که روش کلیک بکنید از اینجا، اون اندیکاتوری که میخواید رو سرچ کنید. مثلا RSI رو میتونید سرچ کنید. اولین گزینه‌ای که میاره معمولا اون اصلی هست، باقی اونها گزینه هایی هست که افراد دیگه اومدن تنظیمات خودشون رو روش گذاشتن و سیوش کردن. با یک کلیک کردن روی نمودار میاد. باید این رو هم یادتون باشه که بجز اندیکاتور حجم، بقیه اسیلاتورها و اندیکاتورهایی که میخواید وارد کنید با توجه به اینکه حساب کاربریتون رایگانه، تا 3 تا بیشتر نمیتونید بزنید. یعنی اگر RSI داری، یه دونه MA داری، یه دونه حالا مکدی داری، دیگه بیشتر از این نمیتونی و بهت خطا میده و ارور این رو میده که باید اکانتت رو پولی کنی. حالا در کنار اینها هم اگر نگاه کنید یه علامت ستاره هست. شما میتونید اون اندیکاتورها و اسیلاتورهایی که کاربردی تره، بیشتر باهاش سر و کار دارید رو با زدن این علامت ستاره بیارید توی قسمت فیوریتس ها که این کنار این فلش رو به پایین رو که میبینید وقتی بزنی اون اندیکاتور و اسیلاتوری که برات مهم بوده رو بهت نشون میده. دیگه نیازی به سرچ کردن مجدد نیست. هر موقع هم کارت با اون اندیکاتور یا اسیلاتور تموم شد، میتونی بیای روش قرار بگیری، علامت ضرب در رو بزنی و از روی صفحه پاکش کنی. اگر هم خواستی تنظیمات خاصی براش تعریف بکنی، کافیه بیای روی این علامت چرخنده یک کلیک بکنی و تنظیماتی که مد نظرت هست رو براش اضافه بکنی. و در نهایت اگر خواستی نمایش بهت نده اما همچنان روی نمودارت باشه، کافیه این علامت چشم رو بزنی که از دید پنهان بشه و بعد مجددا با زدن علامت چشم میتونی که فعالش بکنی. گزینه بعدی تمپلیت هست. از این قسمت که تمپلیت ها وجود داره، برای افرادی که پولی نیست اکانتشون، شما فقط یک دونه تمپلیت میتونید سیو کنید. حالا تمپلیت چی هست؟ یه استراتژی داری که ترکیبی از چند تا اسیلاتور و اندیکاتور هست با تنظیمات ویژه خودشون و نمیخوای هر بار بیای این تنظیمات رو انجام بدی. کافیه یک بار تنظیمات رو انجام بدی، بیای از این قسمت سیو ایندیکیتور تمپلیت اون سیستم رو به همون اسم استراتژی خودت سیوش بکنی. گزینه بعدی آلرت هست. زمانی که تحلیل کردی باید قیمتت به یه نقطه‌ای برسه یا اندیکاتور و اسیلاتورت شرایط خاصی رو داشته باشه، میتونی بیای از این قسمت یک نوتیفیکیشن فعال کنی، یک آلارم برای خودت بذاری که زمانی که به اون شرایطی که براش تعریف کردی رسید به تو پیام بده. حالا مثلا ما میتونیم اینجا RSI رو اضافه کنیم بهش و بگیم که اگر توی قسمت آلرت الان اسم ارزمون که اینجا مشخصه، بعد بگیم که مثلا اگر که چه اتفاقی افتاد، RSI اومد به سمت پایین قطع کرد، RSI based MA رو. اگر این اتفاق افتاد و اینجا همه شرطاش هم براتون هست، قطع کردن به سمت بالا، قطع کردن به سمت پایین و کلی شرط دیگه که شما میتونید به مرور برید ببینیدش. اگر این رو به سمت پایین، اگر MA خودش رو به سمت پایین قطع کرد و اگر یک بار اتفاق افتاد یا اگر هر بار اتفاق افتاد،
بعد از هر بار بسته شدن کندل اینو بهت خبر بده و یا بعد از هر دقیقه که این اتفاق افتاد. میتونی اینا رو براش تعریف بکنی و در نهایت میتونی بهش یه دونه تاریخ انقضا بدی. اگر امروز تا فلان ساعت این اتفاق افتاد بهم خبر بده. یه اسم براش تعریف بکنی، شرایطش رو، اون پیامی که قراره بهت برسونه رو اینجا بهش بدی و بعد میتونی بری براش تعریف بکنی که روی اپلیکیشنی که روی گوشیت یا روی سیستمت داری بهت پیام بده، به صورت یک پاپ آپ اینجا برات بالا بیاره، ایمیلش کنه برات و بعد میتونی براش صدا هم تنظیم بکنی و در نهایت کرییت رو بزنی و یک آلرت برات ثبت بشه. خب گزینه ریپلای هست که با توجه به اینکه اکانتتون غیر پولی هست خیلی استفاده میتونه نداشته باشه. در گزینه ریپلای شما میتونید که با استفاده از این گزینه یه بخشی از نمودار رو پاک کنید برای زمانی که میخواید تمرین کنید و ببینید استراتژیتون جواب میده یا نه و بر اساس استراتژی درست عمل کردید. تحلیلتون رو انجام بدید، ببینید که این آیا داره کار میکنه یا شما جایی رو خطا رفتید. به این صورت میتونید که یه سطح داشته باشید و بعد پلی کنید ببینید که بهش جواب داده یا نه. و از این قسمت میتونید سرعت این ریپلای رو افزایشش بدید یا میتونید حتی تک کندلی جابجاش کنید با این گزینه. با استفاده از این میتونید دوباره برش گردونید عقب به هر تعدادی که بخواید و این گزینه هم شما رو میبره به حال حاضر بازار. خیلی خوب. پس این از گزینه ریپلای که فقط در تایم فریم روزانه براتون امکان پذیره، یک بار هم بیشتر نیست. با استفاده از گزینه‌های ریدو و آندو شما میتونید هر آن کاری که روی نمودار کردید رو به جلو عقب ببرید. از این قسمت هم میتونید از نمودارتون عکس بگیرید و داشته باشید برای تحلیل هایی که مد نظرتون هست. ابزار کاری که داریم برای تحلیلمون از این کنار هست. این گزینه اول که میبینید حالت یک به علاوه هست، کرسر موستون رو به این صورت نشون میده. اگر رو حالت به علاوه باشید موستون رو به این صورت به علاوه نشون میده و روی هر کندلی که قرار بگیرید یه خط افقی که روی قیمت به ما نشون میده و یه خط عمودی که داره زمان اون کندل رو نشون میده هم ما داریم. میتونیم به حالت یه نقطه درش بیاریم، اینطوری میتونیم یه فلش باشه که دیگه اون خطوط افقی و عمودی رو نداشته باشه و یا با استفاده از اریزر یا پاک کن اگر چیزی روی نمودار رسم کردیم میتونیم که پاکش کنیم. اینطوری که من به صورت نرمال حالت کراس رو ترجیح میدم. گزینه بعدی بخش ترند لاین هامون هست. اولین گزینه ترند لاین چیزیه که ما باهاش خط روند هامون رو میکشیم. بعدی در واقع خط روند فلش داره. بعدی یک خط روندیه که از یک طرف بسته است، از سمت راستش به بی‌نهایت ادامه پیدا میکنه. خط روندیه که اطلاعات اون روند رو به ما میده. یعنی اگر ما بیایم این خط روند رو رسم بکنیم براش به ما میگه که چقدر به لحاظ قیمتی تغییرات داشتیم، چند کندل تغییرات داشتیم و چه زاویه‌ای رو داشته. و extended line رو داریم که از دو طرف به سمت بی‌نهایت ادامه پیدا میکنه. ترند انگل رو داریم که فقط زاویه خط روند رو میگه. یه خط افقی رو داریم، یه خط افقی رو داریم که از یک طرف بسته است و اینو برای زمانی که میخوایم توی بازار فارکس سطح بکشیم برای ما کمک کننده است. سطح حمایتی مقاومتیمون مشخص کنیم برای ما کمک کننده است. یه خط افقی رو داریم و بعد نکته دیگه‌ای که یا گزینه دیگه‌ای که برامون مورد استفاده است پارالل چنل هست که ما باهاش میایم و کانال رسم می‌کنیم. زمانی که می‌خوایم کانال هامون رو بکشیم میایم با استفاده از پارالل چنل با 3 نقطه کانالمون رو رسم می‌کنیم. بخش بعدی فیبوناچی ها هست. ما با دوتای اولش عملا کار داریم، فیبوناچی 2 نقطه‌ای یا ریتریسمنت و ترند بیس فیب اکستنشن یا 3 نقطه‌ای. و در نهایت این قسمت براش هست. شما با قلم میتونی که روی نمودارت اگر چیزی خواستی رسم کنی. با گزینه هایلایتر میتونی بخشی که میخوای رو هایلایت کنی. اینا شاید خیلی مورد استفادهتون نباشه اما نکته مهمی که برامون اینجا
وجود داره رکتنگل هست که شما میتونی وقتی میخوای توی بازار کریپتو سطح بکشی از این گزینه استفاده بکنی و حتما این بخش اکستند رایتش رو فعال بکنی که خودش از سمت راست تا بی‌نهایت ادامه بده. گزینه بعدی هم اگر خواستی یه زمانی روند نمودار رو مشخص کنی که به نظرت به کدوم سمت هست میتونی از این فلش استفاده بکنی. در نهایت اگر بخوای یک متن روی نمودار بنویسی میتونی از تکست استفاده بکنی، رنگش رو عوض کنی، سایزش رو عوض کنی، بولد و ایتالیکش رو فعال کنی و همه اینها. و گزینه‌ای که برامون مهم میتونه باشه توی این قسمت که ما میتونیم زمانی که تعریف میکنیم میخوایم یک پوزیشن رو باز کنیم میتونیم بیایم روی نقطه ورودی که مد نظرمون هست. به فرض من میخوام یک پوزیشن بای یا لانگ داشته باشم، میام روی این نقطه که مد نظرم هست کلیک میکنم. این قسمت پایین قرمز استاپ لاس من یا حد ضرر من رو داره نشون میده، این قسمت سبز بالا داره تارگت من رو برای پوزیشن بای نشون میده، درصد سود و ضرر رو به من نشون میده و همینطور ریسک به ریوارد من رو خودش محاسبه میکنه و این میتونه کمکمون بکنه برای زمانی که میخوایم پوزیشن های تستی باز کنیم. به همین صورت شورت پوزیشنش رو هم داریم، استاپ لاسش میاد سمت بالا قرار میگیره، تارگت سمت پایین. خب حتی میتونیم که دستی هم این رو تعریف بکنیم، بریم توی تنظیماتش نقطه ورود بهش بدیم، تارگتش رو بهش بدیم و استاپ لاسش رو بر اساس اون چیزی که مد نظرمون هست با عدد دقیق تنظیم بکنیم. گزینه بعدی که داریم میتونیم از طریق این آیکون ها اگر علامتی خواستیم روی نمودار بذاریم و در نهایت این مژر یا خطکشمون هست که ما میتونیم با استفاده از این با کلیک اول شروع کنیم حرکت رو، درصد تغییرات رو به ما میده، تعداد کندل رو و حجم معاملات رو به ما میگه توی اون تایم. با کلیک دوم ثابتش کنیم و برای سومین بار که بزنیم کلا حذف میشه. با این ذره بین ما میتونیم که بزرگ و کوچیک کنیم نمودارمون رو. مگنت برای ما خیلی مهمه، ما مگنتمون رو فعال میکنیم چون سر این شادوها برامون اهمیت داره و وقتی میخوایم کاری رو انجام بدیم، خط روند بکشیم، سطح بکشیم، فیبوناچی بندازیم، حتما باید مگنتمون فعال باشه. و در نهایت اگر کاری روی نمودار انجام دادیم میتونیم با استفاده از این سطل آشغال همه رو یک جا پاک کنیم. زمانی که اینو بزنیم اگر چیزی روی نمودار داشته باشیم اینا رو که کشیدیم، وقتی روش کلیک میکنیم به ما میگه که فقط اون چیزی که کشیدی پاک کنم، اندیکاتورتو پاک کنم یا همه رو با هم پاک کنم. شما میتونی انتخاب کنی که کدوم پاک بشه. از این انتها هم مواردی که مد نظرمون هست یه گزینه واچ لیست هست که برای اینه که ما اون ارزهایی که مد نظرمون هست، جفت ارزها، کامودیتی ها یا حتی جفت ارزهای کریپتویی، اونایی که مد نظرمون هست رو اینجا لیست بکنیم. میتونیم که واچ لیست رو انتخاب بکنیم، اسم بذاریم براش و واچ لیست مد نظر خودمون رو یه دونه برای بازار کریپتو جدا داشته باشیم، یه دونه برای بازار فارکس جدا داشته باشیم. منتها چون پولی نیست، اکانتمون رایگانه، اینو بهمون اجازه نمیده. و در نهایت آلرتمون هست که اونجا که گذاشتیم لیست آلرت هامون اینجا میاد. الان یه دونه آلرت داریم که همچنان هم اکتیوه و هنوز هم به نتیجه نرسیده و اگر خواستیم میتونیم که پازش کنیم یا میتونیم که کلاً حذفش کنیم اینجا. و تمام نکاتی که باید بدونید اینها هست. اگر که اکانتتون غیر پولی بود، اگر اکانتتون پولی بود میتونید از این قسمت آبجکت تری هم استفاده بکنید. کارهایی که انجام میدید روی نمودار، تحلیلایی که میکنید روی نمودار، میتونید با استفاده از این بیاید و دسته بندیش بکنید. میتونید که یه پوشه جداگانه براش تعریف بکنید و اون تحلیل توی اون بازه زمانی یا توی اون شرایط خاص رو توی اون پوشه قرار بدید و بعدش اون پوشه رو میتونید که حذفش بکنید یا در واقع تنظیماتش رو تغییر بدید، چیزی رو از توش حذف کنید، چیزی رو بهش اضافه بکنید. و در نهایت این پایین باید این رو بدونیم که ما همیشه باید نمودارمون روی حالت لگاریتمی باشه و لگاریتمیمون رو فعال کنیم. این قسمت که زمان بازارمون هست رو بیایم و بر اساس زمان کشور خودمون و جایی که هستیم تنظیم بکنیم
میذاریم بر اساس تهران که مثبت 30 دقیقه است. و از این قسمت هم اگر یه زمانی خواستی بری به یه تاریخ خاصی، نمودار رو توی اون تاریخ خاص ببینی، روی این گزینه گو تو میزنی، تاریخ تو اینجا میتونی براش چه دستی چه به صورت در واقع با استفاده از تنظیماتی که اینجا داره براش تعریف بکنی، گزینه گو تو رو بزنی و تو رو میبره دقیقاً سر اون تاریخی که مد نظرت هست و به همین صورت میتونی که به راحتی از تریدینگ ویو استفاده کنی. امیدوارم که برات مفید بوده باشه و بتونی ازش استفاده لازم رو ببری.